سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. من میخوام در مورد موضوع مهمی صحبت بکنم، موضوع مسئولیت پذیری در بچه ها و نوجوانان. خیلی از شما والدین از من میپرسین که چجوری باید مسئولیت پذیری رو در بچه ها ایجاد کرد، یا اگه بچه مسئولیت پذیری نداره چیکار باید بکنیم الان تو نوجوانی. من ابتدا تعریف میکنم مسئولیت پذیر رو و بعد میگم که یه آدم مسئولیت پذیر چه نشونه هایی داره و بعدا در انتهای ویدیو میگم که چی کار باید بکنیم تا بچه هامون مسئولیت پذیر باشن. با من همراه باشین. خب میخوایم با هم ببینیم که تعریف مسئولیت پذیری چیه. مسئولیت پذیری یعنی این که ما به عهده بگیریم و بپذیریم وظایفمون رو در هر گروه سنی که هستیم. این مسئولیت هایی داره. یک کودک، یک نوجوان یا یک بزرگسال، ما اونها رو بشناسیم و مسئولیتشون رو به عهده بگیریم. و لاین دوم مسئولیت پذیری اینه که انتخاب هامون رو نسبت بهشون متعهد باشیم. یعنی بدونیم که عواقبی داره هر تصمیم و انتخابی که ما میگیریم و نسبت به اونها مسئولیت پذیر باشیم. مسئولیت پذیر رو یه سوالی که زیاد از من پرسیده میشه اینه که از چه سنی میتونیم به بچه ها آموزش بدیم. ما تقریبا از 2-3 سالگی شروع کنیم به آموزش دادن مسئولیت پذیری. البته به شکلی که در حد سن بچه ها هستش، یعنی متناسب با هر گروه سنی ما اون رو آموزش میدیم. تقریبا تا حدود 3-4 سالگی میخوایم بچه ها با مفهوم مسئولیت ها آشنا بشن و بعداً میریم که مسئولیت پذیری رو بهشون کاملا آموزش بدیم. پس بسته به توانمندی بچه ما از حدود 2 تا 3 سالگی شروع کنیم و مثلا توی جمع‌آوری اسباب بازی‌هاش تو خونه بهش مسئولیت میدیم و بهش میگیم که تو هم میتونی با من کمک بکنی، وسایل با هم جمع بکنیم. بین 3 تا 4 سالگی یه ذره مسئولیت رو پیچیده تر میکنیم و تقریبا از 4 سالگی به بعد ما وظیفه به عهده‌اش میگذاریم. مثلا بهش میگیم که وقتی داریم مثلا میز نهار یا شامو میچینیم، وظیفه تو اینه که مثلا قاشق‌ها رو بیاری، یا یک روز در هفته تو میتونی ظرفا رو کمک بکنی بشوری، یا برای آماده کردن مثلا نهار یا شام چند دقیقه بیای به من کمک بکنی. ببینیم بچه ها معمولاً توی 2-3 سالگی خودشون خیلی ذوق و شوق کمک و همکاری کردن دارن. اونجا خیلی خوبه که ما دست از ایدئالگراییامون برداریم یا دست از نگرانیامون ما مامانا برداریم و اجازه بدیم که اون ذوق و شوق به اصطلاح کور نشه، از بین نره. پس بهشون این اجازه همکاری رو بدیم و تشویقشون هم بکنیم. خب و اما از 4 تا 6 سالگی که سنین قبل از دبستان هستش، به غیر از اینکه مسئولیت‌ها و کارهایی رو توی خونه براشون مشخص کردیم، میایم سراغ لاین دوم مسئولیت پذیری، یعنی اینکه اونها رو با مفهوم عواقب یک تصمیم آشنا می‌کنیم. پس تصور کنید بچه مثلا 5 ساله ما توی روز بارونی تصمیم گرفته صندل بپوشه. ما بهش نمیگیم نه این کارو نکن، یک انتخاب میکنه، میاد و بیرون اگر افتاد، اگر خیس شد، اگر اذیت شد، بدون اینکه سرزنشش بکنیم بهش میگیم اشکال نداره مامان، تجربه کردیم، متوجه شدی که روزی که ابری بارونیه یا من و بابا داریم مثلا کفش اسپورت میپوشیم، تو هم بهتره کفش اسپورت بپوشی، هیچ اشکال نداره، امروز امتحان کردی. یعنی اینکه عواقب تصمیمش رو بهش گوشزد میکنیم که این تصمیمی بود که خودت گرفتی و متوجه شدی که حالا این تصمیم خوبی هست، از این به بعد بگیری یا نگیری. و بعد از 6 سالگی میایم گروه سنی دبستان. بچه‌ها از دبستانی یه شغل جدید پیدا میکنن، یعنی با ورودشون به مدرسه یه شغل و وظیفه جدید به اسم دانش آموزی. حالا اینجا مسئولیت درس به عهدهشونه. ما اینجا میتونیم 1-2 تا لاین دیگر رو به مسئولیت پذیری اضافه بکنیم، مثل مسئولیت پذیری تو این وظیفه‌ای که دارن، یعنی انجام تکلیفشون، و یکی هم بحث تایمه، زمان شناسی و به موقع شروع کردن، به موقع تمام کردن تکلیف، به موقع بیدار شدن برای مدرسه رفتن، به موقع خوابیدن، یا به هر حال با تایم میشه مسئولیت بیشتری به بچه‌ها داد و آشناشون کرد با این موضوع. در مورد تکلیف مدرسه داخل پرانتز اینو بگم، البته توی ویدیوهای پوش کودک هم گفتم تو ویدیوهایی و میتونید از اونجا اطلاعات بیشتری در مورد دانش آموزا بگیرید. ولی یه چیزی که خیلی کمک میکنه به مسئولیت پذیری اینه که ما بدونیم سال اول که بچه‌مون دانش آموز میشه نیاز هست که کنارش بشینیم. وقتی مینویسه، میخونه، اعداد رو داره یاد میگیره، جمع کردن و تقسیم کردن، و کنارش بشینیم. ولی از سال دوم تحصیلی و از ماه دوم سوم اون سال
بهتره که آروم آروم از بچه فاصله بگیریم تا انتهای سال دوم تحصیلی، یعنی دوم دبستان، بچه‌مون به یه مسئولیت پذیری، به یه استقلال عملی رسیده باشه و خودش بدونه. ما فقط در تایم بهش یادآوری میکنیم، با هم میشینیم مثلا یه تایم ابتدای سال مشخص میکنیم که مثلا ساعت 4 میخوای شروع کنی، بهش یادآوری میکنیم، ولی بعد دیگه مسئولیت انجام تکالیفش رو میذاریم به عهده خودش. و اما میایم قسمت بعدی، هیته بعدی میشه نوجوان. خب حالا اولا که اگر ما از این مسیر پیش اومدیم، بچه‌مون با مفهوم مسئولیت آشناست، مسئولیت‌های کوچیک و بزرگی به عهدهش گذاشته شده، تصمیم‌هایی رو گرفته، اجازه بهش دادیم یه انتخاب‌هایی داشته باشه، اشتباهاتی رو کرده، یه جاهایی درست بوده انتخاب‌هاش، تا اینجا اصلا خیلی راحت مفهوم مسئولیت پذیری رو فهمیده و دیگه خیلی نیاز نیست ما تلاش زیادی بکنیم. ولی اگر تا اینجا انجام ندادید و شما جزو والدینی هستین که الان تو گروه سنی 10-11 سال به بالا فرزندی دارید، یعنی دوره پیش نوجوانی، و میخواین بهش مسئولیت پذیری رو یاد بدین، کمی سخته، کمی باید صبوری بکنین، چون بهتره که این مسئولیت رو، این مهارت رو، این اسکیل رو از کودکی ما آموزش بدیم. پس لطفاً صبور باشید. خب کارهایی که اینجا میخوایم اضافه بشه به عنوان مسئولیت پذیری، اون مواردی که گفتیم تا اینجا بودن. ضمناً اینجا دیگه داریم مدیریت مالی رو هم بهش اضافه میکنیم. البته مدیریت مالی از شروع سال دبستان اول و دوم شروع شده، ولی اونجا مثلا یه پول محدود روزانه به بچه میدیم که خرج بکنه. یکم بزرگتر که میشه ما میتونیم اونو هفتگی یا ماهیانه بهش بدیم و مدیریت مالی رو بذاریم به عهده خودش. تو نوجوانی حتما باید این کار رو انجام بدیم. یکی دیگه از کارهایی که اینجا خیلی مهم میشه تصمیم گیری هاست. مثلا بچه‌ها تو نوجوانی باید انتخاب رشته تحصیلی داشته باشن، دوستاشون رو جدی‌تر دارن انتخاب میکنن، لایف استایلشون رو دارن انتخاب میکنن، تغذیهشون سالم باشه یا نه، ورزشی که دارن انجام میدن. پس انتخاب‌های مهمتری دارن تو زندگیشون انجام میدن و مسئولیت‌هاش رو باید بدونن که به عهده خودشون هست. اجازه این استقلال عمل رو ما باید بهشون بدیم و البته که در مورد عواقبش هم حتما با هم داریم صحبت میکنیم. و خیلی وقتا از سن نوجوانی بچه‌ها کار دارن، شغل دارن، یعنی به صورت پاره وقت یه مسئولیت دیگه حتی بهشون اضافه میشه، یعنی به غیر از اون درس خوندنه دارن میرن یه اسکیل و مهارتی یاد میگیرن و اونجا درآمد دارن، یا حتی اگه درآمد ندارن میرن یه مسئولیتی رو بیرون از خونه پذیرفتن و اونجا هم باید یه مسئولیت پذیری رو داشته باشن. و اما بریم سراغ این که چه کارهای انجام بدیم تا تو این گروه‌های سنی که گفتیم و همین مسئولیت‌های کوچیک و بزرگی که گفتیم رو بتونیم به بچه‌هامون آموزش بدیم که اونا بچه‌های مسئولیت پذیری بشن. و یه اتفاقی که خوبه ما اون رو رقم بزنیم اینه که از حدود نوجوانی فرزندمون یک شغل یا کار پاره وقت داشته باشه، یعنی مسئولیت یه کاری رو بیرون از خونه به عهده بگیره. حالا اگه درآمد داشته باشه چه بهتر، اگر نه بره به دنبال کسب یک اسکیل یا مهارتی به غیر از اون درس خوندنه. حتما توی موضوع اعتماد به نفس و عزت نفس روش تأثیر میذاره و بچه توانمندتری خواهد شد، حالا جدای از بحث مسئولیت پذیری. و اما بریم سراغ این که ببینیم چه کارهای انجام بدیم تا بچه هامون تو هر گروه سنی که گفتیم مسئولیت پذیری رو یاد بگیرن و انجام بدن. ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید لطفاً لایک کنید و برای ما کامنت بگذارید. طبق الگوریتم یوتیوب ویدیویی که لایک و کامنت زیادی بگیره به افراد بیشتری نشون داده میشه، پس اینطوری به من و کانال یوتیوب همراز هم کمک میکنید. متشکرم. خب چیکار بکنیم که بچه‌هامون مسئولیت پذیر باشن؟ اولین قدم و مهمترین قدم همین چند دقیقه اول ویدیو بود، یعنی اینکه ما بدونیم تو هر گروه سنی چه تقاضایی باید از اون بچه داشته باشیم. آیا مثلا از یک بچه 3 ساله بخوایم که رخت خوابش رو مرتب بکنه، این اوکیه، در حد سن بچه است؟ یا از یک نوجوان توقع داشته باشیم که مدیریت مالی داشته باشه، این در حد سن بچه است؟ ما پس گروه‌های رشدی رو، مراحل رشدی رو و تفاوت سنین رو بشناسیم. پس یعنی اینکه انتظار بجا و معقول از بچه‌ها داشته باشیم. بعد اینکه حتما در مورد انتظاراتمون و مسئولیت‌هایی که می‌خوایم به بچه‌ها بدیم، یعنی وظایف اونها، با اونها صحبت کنیم. گاهی وقتا بدون اینکه صحبت بکنیم ما والدین فقط انتظار داریم از اونها و بعد از اینکه یه اتفاقی میافته شروع می‌کنیم به سرزنش کردن، تحقیر کردن اون بچه یا بازخواست کردنش، در صورتی که ما در مورد اون مسئولیت واضح و شفاف با اون بچه صحبت نکردیم یا با نوجوانمون صحبت نکردیم.
پس لطفاً وظایف رو تو ذهن خودتون اول مشخص کنید، خب با توجه به گروه سنی، و بعد با بچه‌ها حتما راجع به صحبت بکنید. در مورد عواقب تصمیم گیری هاشون هم باشون صحبت بکنید. خودت میتونی تصمیم بگیری، این تصمیم با تو هست، ولی خب عواقبش هم در نظر بگیر. یعنی اینکه ما هستیم و مشکلی نداره اگه تصمیمی که تو گرفتی اشتباه باشه، دوباره یه تصمیم دیگه ای میخوای بگیری، اوکیه، ولی باید خودت پاسخگوی اون اشتباهی که پیش اومده باشی و موردی هم نداره. و قدم دوم برای اینکه بچه‌ها مسئولیت پذیر باشن اینه که ما خودمون مسئولیت پذیر باشیم، یعنی الگوی خوبی باشیم. چقدر ما به عنوان یه پدر و مادر نشون دادیم به بچه‌هامون که تو مسئولیتامون، روتینای روزمره‌ای که داریم، مسئولیتایی که به عهدهمون هست، آدم مسئولیت پذیری هستیم. و یه نکته خیلی طلایی اینه که به بچه‌هامون اجازه اشتباه بدیم. یعنی از کودکی اگر بچه یه انتخابی میکنه و توی اون انتخاب اشتباه میکنه، واقعاً بپذیریم که هیچ ایرادی نداره. اگر اشتباه نکنه که نمیتونه تجربه کسب بکنه و متوجه بشه که خب پس از این مسیر نمیتونم به اون خواستم برسم، پس یه مسیر دیگه ای. پس یادمون باشه اشتباه بخشی از یادگیری و مسئولیت پذیری هستش و سخت نگیریم به بچه‌هامون وقتی که اشتباه میکنن بخوایم تحقیر، سرزنش یا بازخواستشون بکنیم. مورد بعدی که کمک میکنه بچه‌ها مسئولیت پذیر باشن اینه که از کودکی وقتی بهشون مسئولیتی میدیم یا خودشون یه کاری رو انجام میدن و درست انجام میدن، نه عالی، درست و خوب انجام میدن، حتما تشویق بشن، حتما بابتش تشکر بکنیم. ممنون که اومدی لیوان رو از اتاق آوردی بیرون، نگیم وظیفش بوده، شیر خورده مثلا لیوان شیر رو برده بوده تو اتاق، الان آورده بیرون وظیفشه. تشکر بکنیم بابت کار خوبی که کرده، بابت مسئولیتی که به عهدهشه. اگر مثلا گلدون اتاق بچه‌مون که 6 سالشه به عهدهش گذاشتیم که تو هفته یک بار من که گلا رو آب میدم، تو هم گلدون اتاقتو یادآوری میکنم آب بده و این کارو کرد، ازش تشکر بکنیم بابت کاری که کرده. تکالیف مدرسه‌اش، وظیفشه، انجام میده، ولی ازش تشکر بکنیم. ممنونم، مرسی که به موقع انجام دادی، مرسی چقدر خوب انجام دادی. گفتم دنبال عالی و پرفکت نیستیم، یه میزانی ما باید انعطاف داشته باشیم و فرصت یادگیری به بچه‌ها بدیم. مورد بعدی اینه که ما توی تصمیم گیری ها حتما بچه‌هامون رو مشارکت بدیم. مثلا از یه بچه 5-6 ساله بپرسیم داریم میریم بیرون، نظر تو چی هست؟ پس یعنی تا اینجا گفتیم که تقسیم مسئولیت داشته باشیم، همینطور که داریم بهشون مسئولیت میدیم به عنوان یک انسان ازشون نظرخواهی هم بکنیم. امیدوارم که به همه نکات ویدیو توجه بکنید و بتونیم بچه‌های مسئولیت پذیری رو تربیت بکنیم، چون که من همیشه توی کلاس‌های فرزندپروریم یا توی مشاوره‌هام به پدر مادرها میگم یکی از وظایف ما توی فرزندپروری اینه که فرزند مستقل و مسئولیت پذیر رو پرورش بدیم. خیلی مهمه. شما که اینجا هستید مطمئنم که آگاهی و دانش در زمینه فرزندپروری براتون خیلی مهمه. پس حتما ویدیویی که داره پیشنهاد میشه بهتون رو ببینید. مطمئنم که اون بهتون کمک میکنه که مسیر رو هموارتر برید، سختی ها براتون آسان‌تر بشه و با دانشی که کسب میکنید بتونید ارتباط خیلی بهتری با بچه‌هاتون داشته باشید.